من گوش می‌دادم و می‌شنیدم که مرا باهوش و زیرک می‌دانند. اما به خوبی نمی‌فهمیدم که صفات یک مرد عادی چگونه می‌تواند در مورد یک مقصر بار خرد کننده‌ای به شمار بیاید. به هر حال این موضوع مرا متعجب می‌ساخت و من دیگر به دادستان گوش ندادم تا لحظه‌ای که شنیدم می‌گفت: آیا هیچ اظهار ندامت کرد؟ هرگز آقایان. در تمام مدت بازپرسی حتی یک دفعه هم این شخص از جنایت دهشتناک خود متأثر به نظر نمی آمد. در این لحظه، در حالی که همانطور به جملات طاقت فرسای خود که در حقیقت علت آن را نمی‌فهمیدم ادامه میداد، به طرف من برگشت و مرا با انگشتش نشان داد. بیشک من نمی‌توانستم خودم را باز دارم از اینکه حق را به جانب او بدهم. من از کاری که کرده بودم زیاد تأسف نمی‌خوردم، اما تا این حد کینه‌جویی مرا متعجب می‌کرد.